سلام دوستان، خوش اومدید به یه ویدیو که ما قراره تو این ویدیو تو ارتفاع 320 سابلاک با 3 تا وسیله یعنی نردبون، آب و همینطور تخت کلاچ بکنیم. خب بچه ها بخشید من اینجا شد بچه ها، ولی دیگه اینا تلاش قدیمی من بچه ها دو سه بار سعی کردم ویدیو ضبط کنم، خوب در نیومد واقعا بچه ها. اینجا داشتم از لگ مینالیدم واقعا. خیلی ممنونشم منو حمایت کنید حداقل بتونم به هدفم برسم، یعنی خرید یه دونه سیستم. واقعا خیلی خوب میشه این کار واسه من بکنید. ممنونم. خب میایم اینجا وایسیم. حالا این بار فکر کنم سروایوال کردم، نه سروایوال فکر کنم نکردم، یادم نیست جا خوب بخش سروایوال کردم. خب سروایوال کردم. بعد بچه ها تونستم کلاچ بکنم، نگیم بالکی نتونستی. آها کلاچ هم کردم رو نقطه قشنگ، رو نقطه خشکی هم تونستم کلاچ کنم. این بارم باید دادم بچه ها سروایوال کریتیو کردیم بچه ها. ممنونشم کانال من مرام و معرفتی دنبال کنید بچه ها. خلاصه بخشید ویدیو طولانی شد، ولی شما ستونا جنگتون بالاست به مولا که ویدیو رو ببینید تا آخر. ویدیو نیست، حالا شورتس ویدیوه. خب این بار با تخت بچه ها. البته تخت بچه ها تونستم ولی خداییش سخته. نردبون رو نتونستم. نردبون نمیشه، کار هر کسی نیست. خب اینجا سروایوال نردبون، نه نردبون نه بچه ها شد. نگین الکی نشد و اینا. تلاش های قدیمیمونو بسیار تلاش کردیم بچه ها تا یه دونه ویدیو خوب به مولا بسازیم. سخت بود. خب بریم بالا. بازم منو معرفتی چنل منو ساب کنید بچه ها. برسه به 100 نفرم بازم به خدا خیلی خوبه. من میخوام میدونم سیستم بخرم، اذیت من نکنید. خب این بارم نردبونه که کار هر کسی نیست، واقعا من بلد نبودم و دیگه به دامش رو ببینید خودتون دیگه. خب آخ نشد بچه ها. بریم برای خودکشی. وای کلیپر بیا منو بزن، من ناراحتم. خداحافظ بچه ها. مرا معرفت کانال منو ساب کنید.